شلوم براخا به سیعت دیشمیا پارشای بخوخوتای غالبا قبل از شوود واقع میشه و پارشای بمیدبار که در هفته رونده قرارت میشه بین اونها قرار میگیره. این پارشا داره 12 میسوات توراست که برای احکام ارزش‌های فردی و حیوانات و صحرا و بعضی از قوانین کشاورزی بحث می‌فرماید و در رأس این احکام ضرورت نگهداری دستورات توراتن و اقدوشا و خاص شلوم مضرات اطاعت نکردن از دستورات تورا که شامل 49 نفرین‌های این پارشا میشه هست و ابتدای پارشا از براخاهایی یادآور میشه که در مقابل انجام دستورات تورا آید ما میشه. همچنین قولهای کشمید براخ در این مورد به فرزندانش میده و در غیر این صورت با تخلف و تخطی از دستورات تورا نفرینها و لعنتهایی که شامل حال ما خواست شروع میشه که تعداد اونها به 49 نفرین میرسه. موضوع بسیار جالب این که این براخاها از ابتدای پارشا با حرف الف شروع میشه، این به خوقوتای تلخو، و با حرف تاف یعنی آخرین حرف عبری به پایان میرسه، قم میوت، که فصل 26 و پاسخ 13 همه و اقراست. منظوری که شخصی که میسفوت رو انجام میده، میسفوت هشمیبراخ رو انجام میده، هشمیبراخ هم با نظر باز و خوشتینتی تمام براخود و برکتهای زندگی رو از آلف تا تاو، از اول تا آخر براخود شامل حال اون میگردونه. ولی نفرین ها برای شخصی که اهمیت دستورت رو نمیده از واف شروع شد، یعنی و این به خوقاتی، و میفهمه که با حرف واو شروع میشه از ابتدای فصل که فصل 26 و پاسخ 14 هست و تا پایان پاسخ 46 که کلمه مشه هست، یعنی با حرف واو شروع شد و با حرف ه تموم میشه از کلمه مشه. منظور این که خزار میفهمان گدولا میدت تووا یوته میدت میدت پور آنوت، حقیقت های مثلا یک خصلت خوب، خصلت خوبی که هست بیشتر از اون خصلت های بد و نفرین آور ارزش داره. یعنی میشه بدونیم که خصلت خوب واقعا خوبه. اشین برق بلاها و نفرین ها رو علاوه بر این که کوتاه و کم هستن، بلکه حرکت اونها هم واژگون و برعکس، یعنی میبینیم که و این به خوتای واو، واو به طرف ه که یکی ما قبل اون هست حرکت میکنه و این سمبول خوبی ها و الطاف خداوندیه که برای فرزندانش در نظر داره. هارا و شخ میدونستن که در پاسخ اول این به خوتای تلخو ود میسفتای تیشمرو حرف اول کلمات این پاسخ کلمه آوت یعنی پدران و ایماهود مادران رو به ما نشون میده که منظور اینه که هر فرد یهودی باید روش‌ها و طریقات زندگی زندگانی پدران رو، یعنی ابراهیم ساق و یعقوب، و همچنین طریقت زندگی مادران یعنی سارا رفقه راخل و لئا رو همیشه الگو قرار بده تا در زندگی کوتاه امروزی در این دنیا کامیاب بشه. راشزال میفهمان که منظور این به خوب و تایتر خوب، اگر طبق احکام من رفتار نمایید شتیو عملین بطورا، یعنی آموزش تورا و انجام میسو تورا شامل کل براخودهای تورا میشه. کشم درق نگهبان و نگهدار ما خواهد بود و با آرامش و اطمینان خاطر در سرزمینمون ساکن خواهیم بود و از دست تمام دشمنان و بدخواهان در امان خواهیم بود. اگه خواسته شلوم و این بخوک و تای تیم آسو، اگه از قوانین من نفرت داشته باشید و اونها رو انجام ندید، نه تنها که
برکت های من شامل حال شما نخواهد شد، بلکه برعکس تمام نفرین ها شامل حال شما خواهد شد. و هشم خود رو خشمش رو میاد متوجه شما میکنه و از دشمنتون شکست میخورید و اونها رو با میداره که بر روی شما فرمان روایی کنن و وحشت تمام زندگی شما رو فرا خواهد گرفت. در پاسخ اول پارشا نتیجه یه مثل آموزش تورا و انجام فرامین توراست که اخوان شما خود فرماد که من در سرزمین شما صلح و آرامش برقرار میکنم، حیوانات درنده رو از شما دور میکنم و شما براحتی میخوابید و نگران نیستید و از هیچ موضوعی نمیترسید و شمشیر در سرزمین شما عبور نخواهد کرد. بلاتورین میرسه که این بخوک و تیتل خو گیمتریای برابر است با عملیم دیوره تورا. منظور از شخصی که مثل شخصی که برای آموزش تورا به انجام میسفوت اون سختی میکشه، متعمل یسوری میشه و ناراحتی به خودش قبول میکنه. حالا بخیر دارم میفهمون که حروف اول بخوک و تیتل خو ود میسوتای اگه از بخوخوتای شروع کنیم بتوم به این کلمه میرسیم، یعنی که باید دستورات رو به سادگی و مثلا نیت باز انجام داد، همطور که تورا میفهمد تامیم تیو ایمش ملکه خواه. بغتوری میفهمد که در پایان همین پاسخ که میفهمد به سیتم اتام اونها رو انجام میدید، کلمه اتام حروف کلمه امت هست و حقیقتا دستور تورا از صمیم قلب و امت هشمی درخت باید انجام داد، نه به عنوان هیچ منظوری یا هدف خاصی. بلاتوری میفهمد که ده پاسخ اول که هر پاسخ شامل یک براخاست به زخوت ده براخایی که ایسخاقاوینو به یعقوب کرد و اون رو برخواد داد و به اون گفتش که ویتین خواهی لکیم میتره شما ایم، و در تمام این براخود دو حرف میبینیم که وجود نداره، یکی سامخ هست و دوم پی سوفیت پی آخر. سامخ که مشابه سین هست در شنیدن، منظور ساتانه که سمبول نفرین و لعنت و بدی هست و پی سوفید هم سمبول نفرین ها و بدی هاست، همانند اف، نگف، شسف، انف، رشف، اینا همه صفات بد ساتان هست که همچنین پی سوفید حتی در هیچ تفیلایی به خصوص زغش شمونسه موجود نیست و اونو نمیبینیم، حتی در بیکت آمازون هم پی سوفید وجود نداره. این پارشا پارشای توخخا نام داره، یعنی تنبیهات نفرین ها که شامل 49 نفرینه. پارشای کیتاوو ما دیدیم که 98 نفرین توش هست در آخر دیواریم، ولی مثلا میبینیم که دو برابر این پارشا نفرین هست و این پارشا 48 نفرین درش هست. در بطای پارشای همین پارشا فسته 26 پاسخ هشتم تورا میفهمد که رادفو میکم خمیشا معا اومعا میکم روابایر دوفو، 5 نفر از شما 100 نفر و 100 نفر از شما 10,000 نفر رو تعقیب میکنه و دشمنتون از شما میترسن به ضرب شمشیر اینا از خواهند افتاد و از بین خواهند رفت. البته این امتیاز شرط برقراری میسوت تورا و آموزش توراست و خزالمیان سوال میکنن که چرا با 5 نفر شروع کرده، چرا با 1 نفر 3 نفر 10 نفر نمیگه. درسته که در سفر دواریم پاشای کتاب بونیم که تورا میفهمد که اخاد یعنیس الف اشتاییم یعنیس روابا، 1 نفر 100 نفر رو، 1 نفر 1,000 نفر رو و 2 نفر 10,000 نفر رو تحقیب میکنن. چرا این تفاوت داره؟ اون را خیلی مقاضش داریم مورد میستن که اگه در
میسفوت هم ضعیف باشن، مثلا 5 نفر 100 نفر رو حداقل تعقیب میکنن. بعد از زمانی که مثلا میسفوت تورا انجام بدن، یک نفر 1000 نفر رو تعقیب میکنه و یک نفر این یک نفر قویه. و میبینیم که در پایان سفر برشید هم زمانی که یوسف اومد برادرانش رو به حضور پرعون و به اونها رو معرفی کنه، از 5 نفر از معمولی ترینشون که به ظاهر ضعیفتر بودن شروع میکنه، گرچه این برادرها همشون قوی بودن، ولی 5 نفر که نسبتا از بقیه ضعیفترنشون میدادن که تو را میفهمد که مقصه اخال لاغخ مخمیشا انشیم در برشید فصل 47 و پاسخ دوم هست. گرچه هم میگی قوی بودن، از 5 نفر به نسبت ضعیفتر شروع کرد، منظوری که حتی از ضعیفترین اشخاص هم از لازم میسود در اسرائیل ها اونها هم قادر به انجام کارهای بزرگی هستن. یک برخای دیگر در این پارشا هست که میفهمد که بیشبتی خیار آ مینهارست. فصل 26 هم پاسخ 6 هم که فهمه که حیوانات درنده رو از سرزمین شما من دور میکنم. خیارها منظور از دشمنان ملت اسرائیل هست که دائم در فکر قتل و غارت و تجاوز و نیستی و نابودی یهودیان هستند. براتوری میفهمه که اون کلمات ویشبتی خیارها گیمتریش برابر است با 1021 و این برابر با الو اربع ملخویوت بابل مادی یاوان به ادوم که رمز این که تمام ملت ها دشمن ما هستند و درجه تنها را انجام میسفوت تورا و همراه بودن با قدش برخوه که میتونیم در میان ملت های دیگر با سربلندی و افتخار زندگی کنیم، ولی شرط موجود همونطور که پاسخ میفرماد که به نتتی شالوم با آرز سرسد که شالوم و وحدت بینمون باشه و سلو صفا بین ما برقرار باشه. کمتون که میفرماد که لو ماتسا اقاچون خود کلی مخزیگ براخا الا شالوم و همچنین که تفیلای ما با شالوم تموم میشه. بارو خطرشه من بارو ختموی ساید بشالوم، یعنی که ادنای از در محیطن ادنای برتر باشرم، یا حتی برکت کنیم که این باز با شالوم برخواه میشه. تمام اینها منظوری که تا زمانی که شالوم بین شما هست، اتحاد و وحدت و یگانگی هست، از هیچ موضوعی ضرر نمیبینید و هیچ کس حق تجاوز و دسترسی به شما نداره. پس راه اصلی که در سایه تورا باشیم، دستورات رو انجام بدیم و همچنین مهمتر از همه شالوم و اتحاد بین ما باشه. بارزوی شبات بسیار خوب و خوش، شبات شلوم و رخ بسیار تو بود.